سلام، من ناصرم. خیلی خوش اومدی به خانواده لذت خیاطی. تو این آموزش میخوام در مورد بحث شیرین پنس سرشانه صحبت کنم، ولی قبلش میخوام برنده پست قبلی این دوست عزیزمون با این مشخصات حتما اینستاگرام دایرکت به من پیام بده که مبلغ 400,000 تومان جایزه‌شون رو دریافت کنن. بریم برای آموزش که ببینیم اوه چه خبره. ناصر مقدمجو. طبق وعده‌ای که داده بودم گفتم از کامنت هایی که میذاری من محتوا درست میکنم و به سوالات جواب میدم. استاد، برای افرادی که چاق هستن ولی سینه‌های کوچیکی دارن چقدر پنس سرشانه در نظر بگیریم که لباس لیور نندازه؟ از ذات این سوال مشخصه که متاسفانه این همکار عزیز من وقتی آموزش میدیده هیچ کدوم از نکات اصلی کار رو بهش نگفتن. این که اصلا لیور چی هست، چند نوع لیور داریم و چطوری لیورها رو میشه رفع کرد، چون جوابهای مختلف داره. و از همه مهمتر که اصلا پنس سرشانه دیگه منقضی شده، اصلا استفاده کردن ازش خیلی قدیمی شده، نباید دیگه ازش استفاده بکنیم چون تکنیک های بهتری هستش. ببین دوست عزیز، وقتی اینگونه سوال میپرسی یعنی شما قطعاً داری از فرمول یا تقسیم بندی استفاده میکنی. اصلا شک ندارم تو این موضوع. تمام متدهای مولر، گرلاوی، مولر پیشرفته و انواع این متدهای من درآوردی و تازه به وجود اومده که هیچ فرقی هم با هم دیگه ندارن، یه ذره ابروشو دادن بالا، اسمشو عوض کردن، یه متد جدید دادن بیرون، همشون از این قانون پیروی میکنن، یعنی فرمول و تقسیم بندی. در صورتی که نسل جدید الگوسازی میگه شما باید از قانون تناسب و نسبیت استفاده کنی. خیلی فرق داره. بیا برات مثال بزنم. وقتی میپرسیم که فرمول به دست آوردن پنس سرشانه چقدره، بعضیا میگن 1/20، بعضیا میگن 1/15، بعضیا میگن 1/10. مشکل میدونی کجاست؟ مشکل این نیست. مشکل اینه که اصلا نمیدونن چرا 1/20، چرا 1/15، چرا 1/10. میگن برای لباس شب 1/10، برای مانتو 1/20. مگه مانتوی جذب و اندامی کاپ سینه نداره دقیقاً به اندازه لباس شب؟ پس چه فرقی کرد؟ اصلا ما بیایم رأس بگیریم روی اون اکثریتی که جوابهایی که من میشنوم 1/20. اگر ما سایز 40 رو دور سینه‌ش رو 100 محاسبه کنیم، 1/20 دور سینه میشه چقدر؟ میشه 5 سانت. یعنی 5 سانت من اینجا باید پنس سرشانه ایجاد بکنم. درست شد؟ طبق اصول سایز بندی که تو کل دنیا رایجه ولی کسی ازش استفاده نمیکنه، حرفه‌ای‌ها ازش استفاده نمیکنن، اینجوری بهتر بگم، مبتدی‌ها ازش استفاده میکنن. چیه؟ هر 4 سانتی که به دور بدن اضافه بشه به مجموع دور بدن، لباس یک سایز گشاد میشه. سایز 46، 48 و 50. اگر 40 100 باشه، 42 میشه 104، 44 میشه 108، 46 112، 48 116، سایز 50 میشه 120 دور سینه. 1/20 دور سینه یه سایز 50، پس باید بشه پنس سرشانه دیگه. میشه چقدر؟ میشه 6 سانت. قشنگ دقت کن، یعنی میخوام دود از سرت بزنه بیرون. هر عزیز همکار، مدرس یا خیاطی که فکر میکنه میتونه خلاف این حرف من رو ثابت بکنه،
تو برنامه خودمونی یا همین برنامه فنی آموزشی ما دعوتش میکنیم قدم بر چشم ما بذارن و بیان 2 نفری در مورد این مبحث صحبت بکنیم. شما چشمی یه نگاه بکن، اگر یه شخصی، ما میگیم به صورت معمول نرمال، ما با افراد آنورمال کاری نداریم، اون بحثش دیگه خیلی میشه استثناء. ما میایم اکثریت میگیم اگر شخصی که سایزش 40، یه تصویر ذهنی بگیر ببین چقدر فضای سینه نیاز داره، یعنی سایز سینه چقدره. اگر نرمال چاق بشه برسه به سایز 50، سینه‌اش چقدر بزرگ میشه؟ خب خیلی. میدونم دقیقاً گفتی خیلی. یه نگاه به اطرافت بکن. ولی اینجا کلاً 1 سانت به پنس سرشانت اضافه شد، یعنی 5 سانت شما اینجا نهایتاً شده 6 سانت. خب الان چیکار باید بکنم؟ هیچ کاری نمیتونی بکنی. چرا؟ چون داری با فرمول کار میکنی عزیزم. تازه این یکی از دلایلیه که استفاده از پنس سرشانه کاملا اشتباهه. اگر آموزش‌های قبلی منو دیده باشی، من بیش از 15 مورد گفتم که دلیل موثق آوردم که نباید به این 15-20 دلیل ما دیگه از این پنس استفاده بکنیم، که البته در کلاس 6 و 7 اومدم این موضوع رو خیلی بیشتر بازش کردم و راه حل درست رو هم گفتم، چون راه حل درستش خیلی زمان بره که بخوام آموزش بدم. حالا سوال شما اینجا دیدی؟ اصلا امکان پذیر نیست شما از این فرمول استفاده کنی. بعضیا میگن اینجور مواقع ما میگیم 1/15، یعنی اینجا 1/20 حساب میکنیم، برسیم به اینجا میگیم 1/15. پس اگه اینطوری باشه من باید بگم اینجا 1/20، مرحله بعد 1/19، مرحله یعنی سایز 44 1/18، 46 1/17، 48 1/16، که میرسم به سایز 50 بگم آقا من 1/15 دارم فضای پنس سرشانه محاسبه میکنم. شما تا حالا متدی رو دیدی که اینجوری کار بکنه؟ اصلا نداریم همچین چیزی. اینجوری که شما الان داری میگی کلن اشتباهه. منم همین رو دارم میگم دیگه. من دارم میگم آقا این روش های قدیمی دیگه از کار افتادن، ولی خب امان از تعصب. ما هنوز پشت پراید میشینیم فکر میکنیم خیلی ماشین خوبی سوار شدیم، در صورتی که دنیا اصلا دیگه اینجور ماشینا رو سوار نمیشن. علم و تکنولوژی در ایران متاسفانه الان توی این مرحله است. بیشتر از این جامعه آموزشی ما نداشته که منتقل بکنه. حالا ما آوردیم نسل جدید الگوسازی رو آوردیم، یعنی داریم از قانون تناسب و نسبیت استفاده میکنیم. کافیه بخوای اون تعصب رو بذاری کنار و یاد بگیری. عجله نکن. پست بعدی میخوام این مبحث رو ادامه بدم. سایز 50 خودم رو بیارم روی تخته و بهت بگم چقدر من پنس کاپ سینه برای کاپ سینم چقدر فضا ایجاد میکنم، که ببینم آیا شما هم میتونی اینقدر فضای سینه ایجاد بکنی روی لباست. حتما منو همراهی کن، کامنت بذار، یادت نره، چون من از کامنتات میام و محتوا میسازم و جواب سوالاتتو میگم.